بسم الله الرحمن الرحیم. به نام یاد خداوند بخشنده و مهربان. سلام عرض ادب خدمت شما شاگردای عزیز. به ادامه درس‌های صنف 12 امروز درس چهارم ماست که درس چهارم امروز شروع می‌کنیم. درس اول، دوم، سوم خواندیم. امروز درس چهارم. در درس سوم که درس قبلی ما بود لیمیت‌های مبهم شروع کرده بودیم که شکل اولش شکل رفع صفر بر صفر خوانده بودیم. گفته بودیم در شکل صفر بر صفر زمانی که ما عامل عوض میکنیم مبهم شکل صفر بر صفر، یعنی یکی از نوع حالتهای مبهم بود میگیره. به خاطر رفع این نوع مبهمات فاکتورش پیدا کرده، صورت مخرج چی میکنیم؟ اختصار میکنیم. اینالی درس امروز ما شکل مبهم لایتناهی بر لایتناهی از شاگردای عزیز. اینالی زمانی که ما قیمت وضع میکنیم لیمیت شکل مبهم لایتناهی بر لایتناهی، چون در اصطلاح خود لیمیت گفته بودیم که در درس اول در اصطلاح رفع توابع مبهم لیمیت میگه. زمانی که شکل لایتناهی بر لایتناهی یک نوع مبهم اختیار میکنم، صورت و مخرج تقسیم بزرگترین توان متعادل میکنیم. صورت و مخرج تقسیم بزرگترین همون توان متعادل میکنیم. مثلا در سوال اول خوب در متعادل باشید شاگردای عزیز. سوال اول مثلا برای ما سوال داده، خب دقیق متوجه باشین لیمیت x به توان 4 منفی 2 مثلا 5x به توان 4 منفی 2 بر 3x مثبت 6. اینه به شکل سوال. میگه اگر x تقرب به چی؟ به لایتناهی بکنه جوابش مساوی چی است؟ x تقرب به لایتناهی بکنه جوابش چی است؟ اینا اگر اینجا ما صورت لایتناهی رو وضع بکنیم دقیق متوجه باشین چی میشه. در اینجا 5 ضرب در لایتناهی به توان 4. در اینجا لایتناهی رو وضع بکنیم، لایتناهی به توان 4 لایتناهی ضرب 5 لایتناهی منفی 2 لایتناهی. صورت لایتناهی میشه. مخرج هم 3 ضرب لایتناهی جمع 6 لایتناهی. بس شکل مبهم چی را گرفت؟ لایتناهی بر لایتناهی. اینا زمانی که شکل مبهم لایتناهی بر لایتناهی گرفت شاگردای عزیز، فقط صورت و مخرج بگید تقسیم بلندترین توان متعادل. اینا اینجا x به توان 4 x به توان 1 بلندترین توان x به توان 4 هم صورت هم مخرج تقسیم x به توان 4 میکنیم. پس میگیم لیمیت خودش نوشته میکنیم تقربش xش به چی است؟ به لایتناهی. اینا صورت تقسیم x به توان 4 میکنیم. میگیم 5x به توان 4 تقسیم x به توان 4 منفی 2 تقسیم x به توان چی؟ x به توان 4 بر مخرجم 3 ضرب در x به توان 4 3 ضرب در x تقسیم x به توان 4 مثبت 6 تقسیم x به توان 4. اینه بشه. اینا اگر یک ساده بسازیم x به توان 4 با x به توان 4 خلاص میشه. در اینجا چی میمونه؟ 5 میمونه. خب 5 مونده اینجا 5. اینا منفی را خودش نوشته میکنیم. در اینجا 2 تقسیم x به توان 4 جای x هم لایتناهی رو وضع میکنیم. اینجا فعلا جای x لایتناهی رو وضع کنیم 2 بر چی؟ لایتناهی به توان 4 بعد اینجا x با 1 خلاص میشه x به توان 3 میمونه. در اینجا 3 بر چی؟ لایتناهی به توان 3 میمونه، چون یک دونش به صورت خلاص شد. مثبت 6 بر چی؟ 6 بر لایتناهی به توان چند؟ لایتناهی به توان 4 بشه. از این کلمه که ساده‌تر بسازیم میگیم 5 خودش نوشته میکنیم منفی عدد تقسیم لایتناهی. عدد تقسیم لایتناهی همیشه فراموش نکنید جوابش صفر است. عدد تقسیم لایتناهی جوابش چی است؟ صفر است. مثلا 2 تقسیم لایتناهی صفر یا 5 تقسیم لایتناهی صفر، 1000 تقسیم لایتناهی صفر. مثلا تو فرض مثال 5 دانه قلم داریم میخوای به لایتناهی نفر تقسیم کنی بی نهایت نفر. خب برای هر کدومش نمیرسه دیگه، میری 0 0 قلم براتون میرسه بی نهایت. سعی کن معلوم نیست که تقسیم چند نفر میکنید 2 دانه قلم. پس صفر خط بر خودش 3 تقسیم لایتناهی صفر، هر عدد تقسیم لایتناهی صفر مثبت 6 تقسیم لایتناهی صفر. در نتیجه از 5 که صفر بره 5 صفر جمع صفر صفر عدد تقسیم صفر. این حال عدد تقسیم صفر باز جوابش لایتناهی میشه. پس جواب سوال چی برامون؟ جواب سوال لایتناهی برامون. عدد تقسیم لایتناهی جوابش صفر میشه. پس جواب سوال چی برامون؟ لایتناهی داره. سوال چی بود؟ سوال اول بود. سوال دوم متوجه باشین شاگردای عزیز. سوال چندم؟ سوال دوم. سوال دوم برای ما سوال میاد لیمیت 3x بر x به توان 8 مثبت 6 x تقرب به چی کنه؟ تقرب به لایتناهی. اینا اگه وضع کنیم شکل لایتناهی بر لایتناهی اینجا 3 ضرب لایتناهی بعد در اینجا 8 به توان لایتناهی جمع 6 لایتناهی. شکل مبهم لایتناهی بر لایتناهی. اینا اطراف تقسیم بلندترین توان چی x میکنیم؟ بلندترین توان در بین چی است؟ بلندترین توان
اجازه کو x به توان 8 است. اطراف تقسیم x به توان 8 میگیم لیمیتی 3x به توان x بر x به توان چند x به توان 8 بر مخرج x به توان 8 تقسیم چی x به توان 8 مثبت 6 بر x به توان چند x به توان 8 x تقریبا به چند x تقریبا به لایتناهی. اینا دیگه که خلاص میشه 3 x به توان 1 تقسیم x به توان 8 x به توان 7 میمونه در مخرج. پس میگیم 3 بر جوش لایتناهی به توان 7 بعد این با این خلاص میشه 1 میمونه مثبت 6 بر لایتناهی به توان چند لایتناهی به توان 8 لایتناهی به توان 8. اگر ستر هم ساده تر بسازیم عدد تقسیم لایتناهی 0 بعد اینجا 1 مثبت چی مثبت 0 1 مثبت 0. اینا در نتیجه اینجا 1 شد مخرج عدد شد صورت 0. اگر 0 تقسیم عدد بکنیم جواب 0. از جواب این سوال چی بوده جواب 0 بوده. سعی 0 تقسیم عدد جوابش 0. باز عدد تقسیم 0 لایتناهی. سعی عدد تقسیم 0 لایتناهی 0 تقسیم عدد 0. خب سوال بعدی را متوجه باشید. سوال سوم دقیق سعی کنید. سوال سوم اگر داشته باشیم لیمیتی 4x به توان 8 منفی 2x بر 3x مثبت 5x به توان 8. این سوال داره x تقریبا به چی کنم تقریبا به لایتناهی مساوی به چی میشه. اینا اینجا لایتناهی را وضع کنیم مثبت بگیریم. میره لایتناهی را وضع کنیم لایتناهی به توان 8 جمع لایتناهی مساوی به لایتناهی صورت لایتناهی شد مخرج اینجا هم لایتناهی میشه. شکل لایتناهی بر لایتناهی را گرفت. اینا شکل لایتناهی بر لایتناهی که گرفت فقط روش شمی است. در مبهمات 0 بر 0 اطراف تقسیم بلند چی تجزیه میکنیم در اینجا اطراف تقسیم بلندتری توان متعادل x به توان 8 در روش مساوی است. پس صورت هم تقسیم x به توان 8 میکنیم مخرج هم لیمیتی که x تقریبا به چی کنه x تقریبا به لایتناهی کنه. بگیم 4x به توان 8 تقسیم x به توان چند x به توان 8 مثبت 2x بر x به توان 8 بعد 3x بر x به توان 8 مثبت 5x به توان 8 بر چند x به توان 8 اینه بشه. اینا خب اختصار میکنیم که مطلب گذاری هم میکنیم. x به توان 8 با x به توان 8 خلاص 4 میمونه مثبت در اینجا 2 میمونه x به توان 1 تقسیم x به توان 8 x به توان 7 لایتناهی به توان 7 جای x که لایتناهی رو وضع کنیم بعد مخرج این که خلاص میشه 3 بر لایتناهی به توان چند میمونه لایتناهی به توان 7 مثبت 5 x به توان 8 با x به توان 8 خلاص میشه. اینا اگر از این کدام در جواب آخرش برسیم معلوم بکنیم بگیم 4 مثبت 0 عدد تقسیم لایتناهی 0 بعد در اینجا 8 تقسیم لایتناهی 3 تقسیم لایتناهی 0 مثبت 5 در نتیجه جوابش مساوی به 4 بر چند 4 بر 5. اینو به شکل سه سوال از بخش حل کردیم. خب دقیق سعی اینا فقط از شکل مبهم لایتناهی بر لایتناهی را قدر فهمیدیم که شکل از زمانی که زمان شکل است لایتناهی بر لایتناهی رو میگه اطراف تقسیم بلندترین توان. مثلا در اینجا بلندترین توان x به توان 4 بود اطراف تقسیم x به توان 4. در سوال 2 بلندترین توان x به توان 8 بود اطراف تقسیم x به توان 8. یا در این سوال هم اطراف تقسیم x به توان 8 کنیم چون بلندترین توانش x به توان چی بود x به توان 8 بود. خب این طریقه حلش گرفته باشید این را پاک میکنیم اما جوابش فهمیدیم چند است 4 بر 5 است. جوابش مساوی به 4 بر 5. این جوابش هم همینجا نوشته میکنیم باز در آخر یک نتیجه گیری میکنیم از سوال. از جوابش مساوی به چند بود؟ همین 4 بر 5 بود. خب باشه که جوابش یک جوابش لایتناهی یک جوابش 0. اینا شکل مبهم لایتناهی بر لایتناهی اگر فرضاً که ما تابع داشته باشیم به این شکل باشه. مثلا n x به توان n مثبت n منفی 1 x به توان n منفی 1 خب نقطه ادامه داشته باشه پولینوم مخرج هم مثلا n x به توان n مثبت n منفی 1 x به توان n منفی 1 خب نقطه ادامه داشته باشه به این شکل باشه. سه حالت داره. زمانی که تقریبا وضع بکنیم و این بعد از اینکه تقریبا وضع کنیم شکل لایتناهی بر لایتناهی را بگیره به شرطی که زمانی که شکل لایتناهی بر لایتناهی گرفت شاگرد ریاضی 3 حالت داره فراموش نکنید. 3 حالت چه رقم است؟ اگر n بزرگ از n باشه یعنی درجه صورت بزرگتر از درجه مخرج باشه n بزرگ از این باشه جوابش بدون اینکه حل بکنیم مساوی به لایتناهی است. اگر درجه صورت حالت اولش درجه صورت از درجه مخرج باشه جوابش لایتناهی است. این اولش بود.
دو میشه متوجه باشین. اگر بگیم که n کوچکتر از n باشد، اگر n کوچکتر از n باشد بدونی که حل کنیم جوابش صفر است. سه میشه متوجه باشین شاگردای عزیز. اگر بگیم n مساوی به n باشد بدونی که حل کنیم جوابش مساوی به صفر است. چی؟ مساوی به چی است؟ بدونی که حل کنیم اگر n مساوی به n باشد ضریبای بلندترین توان، سعی کنید بلندترین توان اینجا n است، به خاطر که این طرف n منفی 1 n منفی 2 اینجا m است. ضریبایش میگیریم. ضریب چی است؟ an است. an بر am ضریب بلندترین توانش میگیریم. این از شکل لایتناهی بر لایتناهی این سه جواب داره. هیچ وقت یا لایتناهی است یا صفر است یا ضریب بلندترین توانش است. اینا رو سعی در این سه سوال بدونی که ما حل کنیم با بعد جوابش هم میفهمید. در سوال اول می‌بینیم درجه صورت درجه 4 است، درجه مخرج درجه چند است؟ درجه 1 است. پس صورت درجهش بزرگتر از درجه مخرج است. اینجا گفته بودیم باید لایتناهی جوابش برای، چون صورت بزرگتر از مخرج. این درجه صورت بزرگ از درجه مخرج. اگر درجه صورت بزرگ از درجه مخرج باشه جوابش لایتناهی. می‌بینیم که لایتناهی کشید. در حالت دو گفتیم اگر درجه مخرج از درجه صورت بزرگ باشه صفر میبره. می‌بینیم اینجا این درجه 1 است، این درجه 8 است. درجه مخرج بزرگتر است. دیدیم که جوابش هم صفر برآمده. حالت سوم گفتیم اگر درجه صورت و مخرج مساوی باشه شاگردای عزیز ضریب بلندترین توانش میگیریم. می‌بینیم این هم درجه 8 داره، این هم درجه 8 است، مساوی است. ضریبش بلندترین توان 8 اینجا است، اینجا است. ضریب 4 است. گفته بودیم am بر am با 4 بر 5 جوابش برآمده باشه. دیدیم حالا می‌کنیم 4 بر 5 برآمده. این بسیار حالت داره. چند سوال دیگه حل می‌کنیم شاگردای عزیز، ضرور نیست دیگه، فقط هم طریق کنکورشون هم واسه. می‌دونید که حل بکنیم ما جوابش پیدا می‌کنیم. مثلا چند سوال متوجه باشیم. نیستی من خوب فهمیدیم که همون گپ صرف میکنن. مثلا سوال چهارم هم متوجه باشیم. سوال چهارم اگر برای ما سوال میتم لیمیت 2x به توان 4 مثبت 5x مثبت 6 بر 3x به توان 2 منفی و مثبت 8x به توان 5 مثبت 4 x تقرب به چی کنه؟ x تقرب به لایتناهی. اینا x تقرب به لایتناهی کنه. اولین شرطش همین است که شکل لایتناهی بر لایتناهی. اگر وضع بکنیم در اینجا 4 به توان لایتناهی شکل لایتناهی بر لایتناهی را میگیره. اگر قیمت گذاری بکنیم باید شکل بگیره بازو گپ میشه. مخرج هم لایتناهی بر لایتناهی. اینا زمانی که شکل لایتناهی بر لایتناهی گرفت یک روش شبیه بود به اطراف تقسیم بلندترین توان. اینا بلندترین توان اینجا درجه 4 است، درجه 5 است. اینا این سه روشی که یاد داشته باشید ضرور نیست معلوم بکنیم. روش اول میگه اگر این صورت است، یعنی این صورت است، این مخرج است. اگر این بزرگ از این باشه لایتناهی بگو میگه جوابش است. اگر این کوچک باشه مخرج کوچک بزرگ باشه صفر بگو، اگر مساوی باشه ضریب. اینا رو اینجا می‌بینیم درجه 4 درجه 1 درجه 0 درجه 2 درجه 5 درجه 0 درجه 5 مخرج از همه که بزرگتر است. اینا رو بدیدی که حل بکنیم میگیم جوابش مساوی به چی است؟ مساوی به صفر است. این جواب این صفر است. اگر اطراف تقسیم بیان بکنیم بازم هم گپ است، چون درجه مخرج بزرگ بود جوابش صفر. سوال پنجمش است که شاگردای عزیز اگر داشته باشیم لیمیت 3x به توان 6 منفی 4x به توان 5 مثبت 6 بر مثبت 4 بر 2x مربع مثبت 18x به توان 6 منفی 8. این به این شکل سوال داریم. میکسم تقرب به چی؟ تقرب به لایتناهی. جوابش مساوی به چی میشه؟ جوابش مساوی به چی؟ اینا رو اگه وضع کنیم صورت هم لایتناهی میشه، قیمت گذاری کنیم، قیمت گذاری یاد داریم، مخرج هم لایتناهی، شکل لایتناهی بر لایتناهی. زمانی که شکل لایتناهی بر لایتناهی گرفت تکرار میکنم، فقط تو برو صورت و مخرج درجهش رو مطالعه. در صورت درجه 6 است بلندترین توان، در مخرج هم بلندترین توان درجه 6 است. اینا درجه صورت و مخرج مساوی که بود، فقط ضریب صورت رو بگید تقسیم ضریب مخرج بکن جوابش هم است. بلندترین توان درجه 6 است، درجه 5 درجه 1. اینا بلندترین توان درجه 6 است، ضریب درجه 6 هم میگیریم 3 است. بعد مخرج هم بلندترین توان درجه 6 است، پس درجه 6 هم میگیریم 18 ضریبش. این 2 یا 4 یا را گرفتن نمیتونیم، اما بلندترین توانی که مساوی است ضریب 6 اختصار بکنیم، یک چی 18 یک بر 3 اختصار بکنیم، یک بر 6 جوابش. بدونید که حل بکنیم. یا سوال ششم میشه متوجه بشین شاگردان. مثلا سوال برای ما میده لیمیت 3x به توان 5 مثبت 6x به توان 12 بر 4x به توان 5 مثبت 2x. x هم تقرب به چی کنه؟ میگه x تقرب به لایتناهی کنه، جوابش مساوی به چی میشه؟ x تقرب به لایتناهی.
این حال x تقرب به لایتناهی که کنه به خاطر خویه که اگر قیمت گذاری کنیم شکل لایتناهی بر لایتناهی گیریم. این حال می‌بینیم درجه صورت درجه 5 درجه 12 مخرج درجه 5 درجه صورت بزرگتر است. زمانی که درجه صورت بزرگ باشه جوابش میگیم خیلی ساده لایتناهی است. جوابش مساوی به چی است؟ مساوی به لایتناهی است. بدون کل کنیم. هر قدر سوال باشه اینو میگم پس. همین رو تکرار میکنیم ضرور به حل کردن سوال نیست. اگر پولنوم شرط اولش همین است که شکل لایتناهی بر لایتناهی را گرفت. 3 حالت داره، 3 جواب داره. اگر درجه صورت از درجه مخرج بزرگ باشه جوابش لایتناهی است بگو. اگر درجه مخرج از درجه صورت بزرگ باشه جوابش مساوی به 0 است بگو. اگر درجه صورت و مخرج مساوی باشه ضریب یا بلندترین توانایی که مساوی است ضریب صورت تقسیم ضریب مخرج. این هم جوابش است. دیگه کم هم گپ نداره، فقط اینو میگم بس که مطمئن هستم فهمیده باشین. خب یک چند سوال دیگه از این بخش حل می‌کنیم. دقیق سعی کنید به شکل عمومی کنکوریش. مثلا سوال بریم اومد سوال هفتم. لیمیت 4x به توان 12 مثبت 5x به توان 20 بر 3x به توان 20 مثبت 6. x هم تقرب به چی کنه؟ x تقرب به لایتناهی کنه جوابش مساوی به چی میشه؟ اگر وضع کنیم صورت خود لایتناهی میشه. مخرج هم لایتناهی. اینا شکل لایتناهی بر لایتناهی را گرفت. از اون 3 حالت مطالعه میکنیم. درجه صورت 12 20 درجه صورت 20 است. درجه مخرج هم 20 است. مساوی است. مساوی که بود ضریب بلندترین درجه. اینجا درجه 20 است، ضریبش 5 است. مخرج هم بلندترین درجه 3 است، 3 است. جوابش 5 بر 3 اختصارا میشه. با این شکل خیلی ساده میتونیم شاگرد ایز چی کنیم؟ جوابش رو پیدا کنیم که فکر نکنم مشکل باشه. خب الان ما رفع مبهم شکل شاگرد عزیز رفع مبهم شکل لایتناهی منفی لایتناهی رو میخوام. اینا به خاطر رفع مبهم شکل لایتناهی بر لایتناهی چی لایتناهی منفی لایتناهی منفی لایتناهی. اینا زمانی که بعض لیمیتاس ما قیمت گذاری میکنیم لایتناهی منفی لایتناهی رو میگیره. خب لایتناهی منفی لایتناهی رو گیره به خاطر حل این و سوالات چیکار میکنیم؟ اول تبدیل میکنیم یا به شکل 0 بر 0 یا لایتناهی بر لایتناهی. باز از خواص استفاده میکنیم. مثلا سوالش سعی کنیم سوال اولش دقیق سعی کنیم. سوال اول برای ما داده به این شکل سوال لیمیت 6 بر x مربع منفی 9 منفی 1 بر x منفی 3 x هم تقرب به چی کنه؟ x هم تقرب به 3 کنه. مساوی به چی میشه جوابش؟ اینا به خاطر حل سوال 6 x مربع 6 بر x مربع منفی 9 منفی 1 بر 3 x تقرب به 3 کنه جوابش مساوی به چی میشه؟ اینا در مرحله اول خوب قیمت گذاری میکنیم. میگیم 6 خودش منفی اینجا 3 را وضع کنیم. 3 مربع 9 منفی 9 0 منفی خودش 1 بر اینجا 3 منفی 3 0 عدد تقسیم 0 لایتناهی منفی خودش عدد تقسیم 0 لایتناهی شکل لایتناهی منفی لایتناهی را گرفتیم. اینا شکل لایتناهی منفی لایتناهی گرفت تبدیل میکنیم از تجزیه و فاکتورگیری و اصل جمع تفریق. اینا اگر ما اینجا نوشته کردیم میتونیم دقیق متوجه باشین. لیمیت خودش بر 6 هم خودش مخرج x مربع منفی 9 را نوشته کردیم میتونیم x منفی 3 یک قوس ضرب در x مثبت 3 دیگر قوس به این شکل منفی 1 بر x منفی 3 خودش x مربع منفی 9 را در دو قوس تجزیه کردیم. اگر دوباره ضرب بزنیم x ضرب x مربع مثبت ضرب منفی 3 ضرب 3 9. اینا مخرج مشترک اگه در اینجا بگیریم مخرج مشترک لیمیت فعلا خود تقربش 3 خودش هست تقرب. اینجا مخرج مشترک چی رو بگیریم؟ مخرج مشترک x منفی 3 ضرب در x مثبت 3 x منفی 3 ضرب در جمع تفریق پولنوماست دیگه x مثبت 3. اینا x منفی 3 تا x منفی 3 ضرب x مثبت 3 تقسیم شده 1 میمونه 1 ضرب 6 منفی خودش این رو تقسیم کنیم x منفی 3 خلاص میشه تمام چی میمونه x مثبت 3 منفی هم که ضرب بزنه بزن بخوره ارتش منفی میشه. خب x هم تقربش به چند است؟ x تقرب به 3. در نتیجه اینا اگه ساده بسازیم بگیم لیمیتی 3 از 6 که 3 بره 3 میمونه 3 منفی x بر چند x منفی 3 ضرب در x مثبت 3 x هم تقرب به چی کنه؟ x تقرب به 3 کنه. اینا اگه وضع بکنیم x تقرب به 3 ایجاد چی میشه؟ ایجاد صورت 0 میشه 3 منفی 3 0 مخرجی هم 0 0 شکل 0 بر 0 اختیار کرد.
اینا شکل 0 بر 0 اختیار کرد، تجزیه از کوشش میکنیم اگه اختصار بکنیم. به خاطر اختصار شدن دقیق سعی کنیم نوشته میکنیم لیمیت. اینجا یک منفی را مشترک میگیریم. منفی را مشترک میگیریم، اول مثبت میاد x منفی 3 در صورت در مخرج x منفی 3 یک قوس است، ضرب در x مثبت 3 هم دیگه قوس است. تقربش هم به چند؟ x تقرب به 3. x منفی 3 با x منفی 3 خلاص میشه. چیزی که میمونه لیمیت در صورت منفی 1 میمونه در مخرج x مثبت 3. x هم تقربش به چند؟ x هم تقربش به 3. در نتیجه در صورت منفی 1 میمونه، در مخرج 3 را وضع کنیم. 3 جمع 3 6 1 بر 3 منفی 1 بر 3 و این شکل خیلی ساده پیدا میکنیم. بعد از اینکه قیمت گذاری کردیم شکل 0 بر 0 یا مبهم میگیره. باز نظر به حالتهای دو حالت اول که خواندیم از اگر یاد گرفته باشیم در این مشکل پیدا نمیکنیم. یک سوال دیگه هم سعی کنید از این بخش کنم گپ نداره دیگه، یک تبدیل به حالت است. سوال بعدی را برای ما به شکل یک سوال دادم. لیمیت جذر x مثبت 3 منفی جذر x تقرب به چی کنن؟ x تقرب به لایتناهی. خب به این شکل سوال لیمیت جذر x مثبت 3 منفی جذر x تقرب به لایتناهی. اول اگر قیمت گذاری بکنیم اینجا لایتناهی جای x لایتناهی وضع کنیم. لایتناهی جمع 3 لایتناهی جذر لایتناهی منفی خودش لایتناهی جذر لایتناهی شکل لایتناهی منفی لایتناهی اختیار کنیم. اینا رو تبدیل میکنیم به شکل 0 بر 0 یا لایتناهی بر لایتناهی. اگر به شکل 0 میبینیم اینا صورت و مخرج عددی که مخرج نداشت مخرجش یک است. صورت و مخرجی را ضرب مزدوج صورت میکنیم. پس لیمیت خودش نوشته میکنیم. صورتی را ضرب مزدوجش که بکنیم میگیریم x جذر x مثبت 3 منفی جذر x ضرب در مزدوجی فقط علامش تغییر میکنه دیگه. x مثبت 3 مثبت جذر x بر مخرج در مخرج هم مزدوج x مثبت 3 مثبت جذر چی؟ جذر x هم تقرب به چی کنه؟ به لایتناهی کنه. اینه بشه x هم تقرب به لایتناهی. اینا تقرب به لایتناهی کرد. پس لیمیت خودش نوشته میکنیم. میگیم لیمیتی ضرب میزنیم. مزدوج ضربش یاد داریم. اول جذر x مثبت 3 را ضرب جذر x مثبت 3 بکنیم مربع میشه که خلاص میشه. تنها x مثبت 3 میمونه. منفی خودش منفی مثبت ضرب منفی جذر x ضرب جذر x جذر از بین میبره. مخرجم جذر x مثبت 3 مثبت جذر x هم تقرب به چی کنه؟ x تقرب به لایتناهی. x تقرب به لایتناهی. اینا منفی x و مثبت x صفر میشه. در صورت چی میمونه؟ 3 میمونه. 3 بر در مخرج چیزی که میمونه خب لیمیت داره. لیمیت جذر x مثبت 3 مثبت جذر x باشه. اینا لایتناهی. خب دیگه شب برای اینا میشه میگیریم نوشته میکنیم لیمیت در صورت 3 مون در مخرج چیزی که ما جذر x مثبت 3 مثبت جذر x تقرب به چی کنه؟ x تقرب به لایتناهی. اینا اگر لایتناهی را یک وضع کنیم میبینیم چی میشه. لایتناهی را که وضع کنیم 3 بر لایتناهی. اینجا لایتناهی جمع لایتناهی میشه. 3 عدد تقسیم لایتناهی 0. پس جواب این مساوی به چی است؟ مساوی به 0. عدد تقسیم لایتناهی 0. خیلی ساده. پس جوابش مساوی به 0. این بود درس امروز شاگردان عزیز. ما لیمیت‌های غیر معین شروع کردیم یا مبهم از 3 حالتش خواندیم. 0 بر 0 خواندیم، لایتناهی بر لایتناهی در 0 بر 0 تجزیه میکنیم. در لایتناهی بر لایتناهی اطراف تقسیم بزرگترین توان اما x میکنیم. اگر در با 3 حالت خاص خوانده بودیم درجه صورت بزرگ میبود جوابش لایتناهی، درجه مخرج بزرگ میبود جوابش 0. اگر مساوی میبود ضریب‌های بلندترین توان. و در حالت سوم شکل لایتناهی منفی لایتناهی بود که تبدیل میکنیم به 0 بر 0 یا لایتناهی بر لایتناهی. تشکر از توجهتون. خداحافظ.